جنگید، بدوید، خسته نشید تا واسه پشتتون دیوار بخرید. پسری که پشتش دیوار نداشته باشه هیچ کس دوستش نداره. بلوغ بود و نبود قلبم اون روزا، بلوغ بود و تموم دردم اون روزا. کدوم کوچه رو واس میرفتم. همه این روزا میگذره، ولی اونی که تلاش کرده واسه پشتش دیوار خریده همیشه و همیشه از خودش تشکر کنه. فکر، نگاه، تغییر، حرکت. میخوام بگم نذارید پشتتون بیوه باشه، نذارید. نگاه، تغییر، جوونی کنم و اینا هم یه مش حرف. حرکت. پول که نداشته باشی هیچ کس دوست نداره. رشد کردم ولی فهمیدم باید یا خودکشی بکنم یا کشته بشم. واسه امثال من یا جنگ یا مرگ. اینو زد تو صورتم رخ گشته شهرم. ناامید نشید، سعی کنید اگه صفری به یک برسی، اگه یکی به دو برسی، ولی تسلیم نشید. با تار پود بزنید بیرون از سنگر. جنگ و یاد بگیر تا گم نشید تو جنگل. ادامه بده حتی به زورم که میشه. ولی مطمئنم، حس میکنم یه روز خدا جواب همه این تنهایی، جواب همه این سکت و زدن ها رو خواهد داد. من تموم میشم جایی که بیستم، نه جایی که سفر تموم شده باشه. سارزان بجنگم، یاد گرفته بودم که هر اتفاقی که افتاد تمرین کنم. اگه آسیب میدیدم تمرین میکردم، اگه خوشحال بودم تمرین میکردم، اگه ناراحت بودم تمرین میکردم و هر اتفاقی که میافتاد تمرین میکردم و خوب اینا میدونستم هر چیزی در این جهان بهایی دارد. بهای رشد درد و رنج است و من داوطلب پرداخت آن هستم. هیچ پلنده‌ای وجود نداره، هیچ میانبری وجود نداره. راه موفقیت تنها از وسط جهنم رد میشه. میگه آن درخت هایی به بهشت میرسن که ریشه هایشان از وسط جهنم عبور کرده است. در نهایت اون کس که وسط میمونه خودتی. آره مرد، ولی مراقب خودتون باشید. هیچ کی خودت بگی دست خودتو، چون شما تنها کسی هستید که شاید غم خودتون و خودتون بخورید. شادی و تمام حسایی که از زندگی میگیرید و اول خودت تجربه کنید. چرخ زمین تشنه بخون، زمان بیرمه، نوبتت شد به چه کن. آره مرد، دنبال حقمون تو دل شب، تیغم میشینه رو تن بیزات شهر، مینوشم خونشو وسط جنگ. همه میگه